سلام به همگی، اسم من بلوروخه و خوش اومدین به چنل من توی این ویدیو تصمیم گرفتم راجع به یک سری چیزهای مهمی که در نسل جدید دیجیتال به وجود اومده، مشکلاتش، چالنجاش، چالشهاش و اتفاقایی که جدیداً در این دنیا افتاده که ما باش داریم باش دست و پنجه در نرم میکنیم، مگر اینکه اونایی که واقعاً هیچ موقع چیزهای دیجیتال رو ندیده باشن تو زندگیشون و توی غار زندگی کرده باشن و کلا همه جهان این مشکلات ها حتما در یک سری و در یک حدی تجربه کردیم و در عین حال میخوام یک experience و تجربه شخصی خودم رو توضیح بدم از جدایی از دنیای دیجیتال و تکنولوژی برای چند سال، چه اتفاقایی افتاد، چه جوری این کار کردم و تمام قصه رو براتون توضیح بدم که خیلی جالبه به نظر خودم. برای خودم واقعا یک تحول بزرگی بود. الان اثرات مثبتش رو خیلی دارم تو زندگی میبینم و واقعا دوست دارم که خیلی‌ها در این مورد آگاهی بیشتر پیدا کنن، بهش فکر کنن. اصلا یک بحثیه که شاید زیاد راجبش بحث توی زبان فارسی نشده باشه و خوشحال میشم توی این چنل یه سری آگاه سازی ها و موضوعاتی رو بگم که چون خودم توی آمریکا زندگی میکنم که میدونم ممکنه توی ایران زیاد آگاه سازی و بحثشون هنوز شاید شروع نشده باشه، شاید هم شده، نمیدونم، ولی به نظرم هنوز اونقدر روش کار نشده و بحثش اونجوری که باید نیست. حالا اینو بگیم، ما توی نسل دیجیتال زندگی میکنیم. زمانی که ما کودک بودیم توی ایران، بچه بودیم، خب این چیزا نبود. کامپیوتر، من یادم مثلا راهنمایی بودیم تازه آمده بود از این کامپیوتر بزرگا که صفحش هم ویندوز تازه مال عهد نسل بوغه نسل عهد بوغه و اونجوری بود که ما تازه بعد یاد میگرفتیم مثلا کامپیوتر چیه، اصلا کامپیوتر نمیدونستیم چیه. همیشه اتفاقایی که تو بچگی میافتاد، بازیامون توی کوچه مثلا برای پسرات فوتبال بود، برای دخترها مثلا نمیدونم عروسک بازی بود، با هم جمع میشدن، انواع اقسام بازی‌ها بود، لیلی بود تو مدرسه می‌کردیم، ورزش‌های مختلف بود، کلاً فیزیکال اکتیویتیمون خیلی بالا بود. یه چیز نرمالی بود چون که نسل قبلم همیشه اینجوری بودن و کتاب می‌خوندیم اگه مثلا بود، کتاب قصه، کتابای مختلف، اگه برامون آشنایی داشتیم با چیزای دیگه اونا رو تجربه می‌کردیم و کلاً اکتیویتی‌های دیجیتالی نبود دیگه. خلاصه ویدئویی نبود، یوتیوبی نبود. اگه داشتیم نوار کاست داشتیم و یه نوار ضبط داشتیم میذاشتیم دیگه. اونا اگه مثلا چیزای غیر قانونی بود، اگه از آدمایی که از آمریکا کارشون بود گرفته میشد، دیگه احساس میکردی چه کار باحالی کردی، مثلا داری مثلا کنسرت گوگوش گوش میدی مثلا و این چیزا بود دیگه. زمان بچگی ما راهنمایی که مثلا دیگه دبیرستان، آخرای راهنمایی اولای دبیرستان دیگه کامپیوتر اومد و دیگه همه جا شروع شد. اولین چیزی که همه خیلی دوست داشتن گیم بود. کافی نت شروع شد که مثلا مردم کامپیوتر داشته باشن، برن به اینترنت وصل. بعد از این صدای بق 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 مثل وصل شدن به تلفن رو میداد تا آخر به اینترنت وصل شی. بعد اینترنت میخریدی، کد میزدی، یوزرنیم پسورد اون مثلا اینترنت 2 ساعته میخریدی مثلا، نمیدونم یادم نیست چه جوری بود. و اگه تو خونه‌تون اینترنت داشتین که دیگه واو، یعنی دیگه اند باحالی بودین. و چجوری بود؟ یه خط دیگه پدرتون سفارش میداد که به تلفن اصلی خونه وصل نشه، چون اون موقع هم که موبایل نبود، یا اگه هم بود خیلی اصلا استفاده نمیشد و اصلا هنوز موضوعش جا نیفتاده بود تو جامعه. و اینکه می‌خواستن به تلفن اصلی وصل نشن، یه تلفن فرعی، شماره تلفن فرعی میگرفتن و وقت میزدیم به کابل تلفن و بعد به پشت کامپیوترمون و اینجوری تو خونه هم میتونستیم اینترنت داشته باشیم. خلاصه دیگه یه چیزی بود که مثلا دیگه فکر نمی‌کردیم بیشتر از این دیگه وجود داشته باشه. مثلا یادم بابام، پدرم میگفتن که یه روزی میرسه که اینقدر این دیجیتال خوب میشه و کوچیک و کوچیک‌تر میشه، تکنولوژی پیشرفت میکنه که یه کامپیوتر که الان میبینید مثلا اندازه ساعتتون رو مچتون شده
و خیلی برای ما عجیب بود و میگفتیم مگه میشه همچین روزی بیاد، بابا مثلا توهم زده مثلا و باورمون نمیشد دیگه فکر میکردیم همین کامپیوتر دیگه دیجیتال همینه و ویندوز و بیل گیتس و استیو جابز و لپتاپ و اپل هم اون موقع اصلا نبود و این چیزا دیگه همینه دیگه. فوقش مثلا یکم سایزش شاید یکم کوچیک‌تر شه، همین کامپیوتری که یه مانیتور گنده داشت و یه مانیتورم مثلا یه مکعب بود، نمیدونم دیدین یا نه. مانیتور صفحه صاف نبود اصلا، همچین چیزی وجود نداشت. تلویزیون هم مثل تلویزیون بود دیگه، تلویزیونای مکعبی و یه کیس بزرگم داشت کنارش که دیگه اونجا میتونستیم سی دی بزنیم و دیسک بزنیم و این چیزا رو استفادهش بکنیم. و وقتی هم تازه به اینترنت وصل میشدی دیگه، مثلا من میخواستم یه آهنگ مثلا پلی کنم از مثلا یه خواننده خارجی، بگیر نیم ساعت طول میکشید 5 دقیقهش لود شه. اسلو ترین چیز دنیا بود. بعد تا لود میشد ما اینقدر خوشحال میشدیم که مثلا 5 دقیقه آهنگو الان میتونیم گوش بدیم یا ببینیم و دیگه مثل یه گیفت بود، هدیه بود برامون هر وقت بعد از نیم ساعت صبر کردن یه مقدار چند دقیقهش لود میشد و اصلا سرعت بالا رو تجربهش نداشتیم، نمیدونستم همچین چیزی وجود داره. و خلاصه میگم ما با این موقعیت بزرگ شدیم. بعد که اومدیم آمریکا دیگه اینجا خیلی پیشرفته تر بود قضیه تکنولوژی. مثلا فکر کن توی ایران زمانی که ما اومدیم 10 سال عقب‌تر الان اون موقع آمریکا بودن که ما وارد شدیم. و وقتی وارد شدیم دیگه لپتاپ وجود داشت. تو ایران هم لپتاپ بود اون موقع، ولی لپتاپ‌های کلفت بزرگ که دیگه اونایی که بیزنسمن بودن و آدمای مهم بودن و دولتی بودن شاید یه لپتاپ داشتن. یه چیز خیلی کمیابی بوده، اصلا زیاد ما ندیده بودیم. و اینجا یه دفعه دیدیم همه جا لپتاپ داره، کامپیوترها کوچولوان. لپتاپا مثلا ما وارد چیز شدیم، کالج اولیه کامیونیتی شدیم من و برادرم و مجبور بودیم بریم لپتاپ بخریم، چون غیر لپتاپ مجبور بودیم بریم اینترنت خونه بخریم. بعد اصلا نمیدونستیم اینترنت خونه مثلا به هوا وصل میشی، کابل نداره. همه چی خیلی عجیب بود و جالب بود برامون که یه دفعه توی محیط اومده بودیم که تکنولوژی 10 سال جلوتر از ایرانو داشتیم میدیدیم و خوب بود که اصلا در کل یه آشناییت خیلی خوبی داشتیم با تکنولوژی. و وقتی اومدیم اینجا خب خیلی برامون سخت نبود. اگه مثلا هیچ کلاسی نرفته بودیم، کیبورد بلد نبودیم، نمیدونم تایپ بلد نبودیم، استفاده از ویندوز بلد نبودیم، حتما خیلی یه دفعه این شیفت تغییر تکنولوژی برامون سخت بود که باهاش آشنا بشیم. خلاصه اینجا که اومدیم لپتاپ مجبور بودیم بریم بخریم. مثلا $1000 اون موقع لپتاپ خریدیم که واقعا همه پس اندازی بود که آورده بودیم تقریبا با خودمون. مجبور بودیم لپتاپ بخریم. یه سری که لپتاپ نمیتونستن البته بخرن، خود کامیونیتی کالج استیشنای پر از کامپیوتر و کیس اینا داشت که مثلا اونا که لپتاپ ندارن یا مشکل مالی دارن برن استفاده کنن اینجوری کارهای درسیشون انجام بدن. و مثلا تکلیف یه پورتال داشتیم که تکلیفامون اونجا معلم پخش میکردن، چه میدونم داکیومنت ها اونجا بود و خلاصه باید با لپتاپ و کامپیوتر درس رو میخوندیم و کار میکردیم. و دیگه اون موقع موبایل، اصلا موبایل تو ایران هم داشتیم، از اینا بود که فلیپ فلاپی بود، درش باز و بسته میشد. یه دفعه اومدیم اینجا دیجیتال اپل بود، اپل تا حالا ندیده بودیم و از این دیجیتالایی بود که لمس کنی. اولین جنریشن اپل بود فکر کنم و واقعا برامون عجیب و باحال بود و مثلا میتونی با تاچ نمیدونم به اندازه تو دستت بگیری موبایل باشه یا عالم به اینترنت وصل شه، به دیتا وصل شه و خیلی کلا شیفت خیلی باحال عجیبی بود برامون که خیلی دوست داشتیم. ولی ما با این موضوع آشنا نبودیم که قراره چه بلایی سرمون با این نسل تکنولوژی بیاد. همیشه از اولش باحال بود و فکر میکردیم به درد جامعه حتما خب میخوره، ولی به این موضوع فکر نکرده بودیم که چه مشکلات روانشناسی در آینده این موضوع پیش خواهد آورد و چه مشکلاتی که باید تازه باهاش هممون دست و پنجه نرم کنیم.
یکی از اینها و مهمترین اینها اینه که ما اعتیاد پیدا میکنیم به تکنولوژی و فناوری و کلن چیزهای دیجیتالی و موبایلی که داریم دیگه زندگیمون میشه همیشه باهامونه. و یادمه وقتی بچه بودیم یک فیلم آمریکایی برامون با دوبله پخش کردن توی تلویزیون ایران که یه بازی یه پسری کشف کرده بود و اینقدر همه بچه‌ها دوست داشته بودن که همشون مثلا سرشون توی بازه بود، اینجوری سرشون تو بازی بود و دیگه جوری شده بود که همه بچه‌ها محو این بازی شده بودن همه وقت و دیگه زندگی نداشتن و همه تعجب کرده بودن و خیلی این پسر البته یعنی پول ساخت با این بازی که ساخته بود که همه بیان به طرفش، ولی در عین حال هم از زندگی افتاده بودن و دیگه بازی توی گوشی توی این دستگاه شده بود برای همه و دیگه بازی فیزیکلی از بین رفته بود. و اون موقع که این کارتون دیدیم یه حالت خیال پردازی بود، ساینس فیکشن بود و میگفتیم همچین روز عمرن بیاد، مگه میشه یه بازی یه چیزی بیاد که همه دیگه سرشون پایین باشه و هی توش باشن و فوکس و کانسنتریشن دنیای واقعیشون از بین بره. و این به واقعیت پیوست. الان که مثلا میبینیم همه به جای اینکه با هم حرف بزنن، کتاب بخونن، یک کار مثبتی بکنن، دیگه سرشون تو گوشی و بیشتر اوقات هم به کار مثبتی نمیگذره، فقط میریم توی سوشیال میدیا و شبکه‌های اجتماعی و هی اسکرول بالا پایین میکنیم و چیزای دیگران رو میبینیم و اعتیاد شده دیگه. و اولش هم ما نمیدونیم این اعتیاده. حالا اتفاقی که برای من افتاد، من واقعا حس کردم اعتیاد شده برای من. اصلا این موضوع نبود اولاش، مثلا من 2-3 سال اول این موضوع اومده بود تو جامعه که آره این چیزا ادیکشن میاره و دوپامین رو میبره بالا، دوپامین هورمون مغزو، و هی دوست داری استفاده کنی یا دوری ازش خیلی سخته. و کاری که کرد یکی از معلمامون بهمون تکلیف داد، گفت که شما اسکرین تایمتون رو بشینین بنویسین و هر موقع وارد شبکه اجتماعی فیسبوکی چیزی شدید، اون موقع فیسبوک تو آمریکا خیلی رو بورس بود و همه استفاده میکردن و تنها بهترین راه کانکت شدن و نتورک گرفتن با دوستا بود و همه به هم گفتن فیسبوک چیه، به هم وصل میشدن و دیگه هیچ که شماره تلفن رد و بدل نمیکرد که پرایوت بمونه و دیگه فیسبوک خیلی دیگه محلی بود که همه وقت استفاده ازش میرفت. اینستاگرام کمتر بود تو آمریکا، کلا هنوزم کمتره، اونقدر نیست و توی ایران بیشتره. و خلاصه به ما این تکلیف داد، یه هفته بنویسید هر موقع وارد فیسبوک شدید یا همین شبکه اجتماعی و استفاده دیجیتالی کردین، اینا ترک کنین و بنویسین که چقدر وقت و چه ساعتی چه روزی چقدر وقت استفاده کردید و بنویسید دیگه. خلاصه بعد اینا که کردم، انجام دادم این تکلیفو، بعد یه دفعه دیدم که واو، مثلا من تو روز، تازه اون موقعم دانشجو بودم که بعد درسمو میخوندم، وقت اضافه زیاد نداشتم، خیلی هم درس انگلیسی سخت بود، یه دفعه اصلا به خود اومدم، این چراغ روشن شد. اصلا اون موقع نمیفهمیدی چقدر داری، همجور 5 دقیقه هیر، 5 دقیقه اینور، 5 دقیقه اونور، 10 دقیقه اینور، بعد تو کل روز جمع کنی یه دفعه میگی جمعش شد چندین ساعت. مثلا یه دفعه میدیدم 4-5 ساعت. این 4-5 ساعت میدونستم چقدر کار درسی بکنم، چقدر نمره‌هامو بهتر بکنم، چقدر کار اضافه بکنم، ورزش بکنم، و 4-5 ساعت بگیر در روز. فهمیدم که من یا تو فیسبوکم یا این برام برم دیگه. خلاصه و یه دفعه ویک اپ کال بود، یعنی یه دفعه به خود اومدم و این یه دفعه جرقه زد که واو چقدر این موضوع بده. و بعدن تو همون جلسه هوم ورکمون که همه به هم میدادن، دیدم که این یه چیزیه که همه این مشکل این برنامه رو دارن و یه مشکل جدیدیه در نسل جدید دیجیتال. این یه چیزیه که جدیدن همه فهمیدن و خیلی وقت و مصرف میشه و گفتن که آره شما یه اپایی میتونین وصل کنین که اسکرین تایم، یعنی زمانی که با اسکرین لپتاپ موبایل وقت گذاشتین صفحش روشنه، کم بشه و مثلا کنترل شده باشه. همین که میتونه ترک کنه، بفهمه چقدر وقت تو این اپ بودین، تو اون اپ بودین. مثلا بهش بگین که مثلا چقدر، من مثلا میگم که من مثلا 20 دقیقه میخوام مثلا تو فیسبوک تو امروز استفاده کنم. بعد تا 20 دقیقه میشه یه دفعه نوتیفیکیشن میده که 20 دقیقه تون شد مثلا، و
دیگه استاپ میکنی، یه دفعه یادت میاد، میفهمی، ترک میکنی و مایندفول و بهش فکر میکنی و دیگه دوباره چیزش رو کم میکنه، اسکرین تایمت ها. یا یه اپ هایی هستن که مثلا بهشون میگی که از 1 صبح مثلا تا 2 ظهر من تو این اپ اجازه بهم نده برم، مثلا اوپن نشه، روش کلیک میکنم و این کارو میکنی و اون وقت باعث میشه که اون اپ ها توی زمانهای خاصی که میخوای استفاده کنی، مثلا بعد مدرسه، بعد کار، بتونه استفاده کنی، زمان مدرسه استفاده نکنی. حالا این مشکل تو اون نسلی که اون موقعی که من بودم نسبت به نسل‌های جدیدتر که با گوشی‌های موبایلشون بزرگ شدن و همیشه تو زندگیشون این بوده، خیلی خوب فرق داشت. برای ما یه مشکل جدید بود، برای اونا زندگیشون بود که از بچگی دیگه این موبایل‌ها رو بهشون میدن. نسل قبل، یعنی قبل تر از من که جوانتر هستن، مثلا بگیر 10 سال جوانترن و به خصوص توی آمریکا و کشورهای متمدن دیگه بچگی دیگه گوشی بهشون میدن و اگه مامان بابا واقعا بخوان، البته مامان بابا کنترل میکنن، نمیدونم یه سری چایلد پروتکشن داره که مثلا مواظب باشن تو این سایت تو اون سایت نره و این کارا نکنن و به مامان بابا نوتیفیکیشن میده، پروتکت میکنه که مواظب استفاده بچه باشن. ولی خب به هر حال این کامپیوتر، این لپتاپ، این دیجیتال، این موبایل میخوان مطمئن باشن به بچه‌شون زنگ بزنن ببینن حالش خوبه، زنده است، اینجوری همش مواظبش باشن. خب مجبورن این موبایل بخرن و نمیتونن یه موبایل قدیمی بخرن براش، چون اون وقت کنار بچهای هم سن و سالش ضایع میشه، پس یه موبایل خوب براش میخرن معمولا. و اینجوری میشه که توی نسلایی که جدیدترن و جوانترن این مشکل دیگه جزئی از زندگیشون شده، دیگه نمیدونن بدون موبایل و بدون اسکرین و بدون دیجیتال چیه زندگی. مثلا میشنون که زمان مثلا ما میرفتن بیرون، بچه ها فوتبال میکردن، گرگن به هوا میکردن، والیبال میکردن، بازی میکردن و خیلی تعجب شاید بکنن که مگه میشه این کارا رو کرد. و تو خونه نشست، فیزیکال اکتیویتی ها بچه کم میشه، اوبیس شدن و ایجاد مشکلات فیزیکی و وزنی اضافه میشه، حتما رو روانشون اثر میذاره و خیلی مشکلات داره. و به نظر من تو ایران هم دیگه این مشکل به وجود اومده که دیگه برای چشمی و دیگه برای بچه‌ها که تو مدرسه همه دیگه موبایل دارن و این چیزا، حتی اونا چایلد پروتکشن فکر نکنم داشته باشن که مامان و بابا کنترل کنن و همه کاری هم دیگه متاسفانه میتونن بکنن بچه‌ها ببینن. به اینترنت هم که دیگه همیشه وصلن، یا اگه بخوان تو خونه VPN وصل میشن و خلاصه اونجا کنترلش حتما خیلی سخت‌تر و مشکلات توی داخل ایران حتما به احتمال زیاد بیشتره. و حالا این اینتروداکشنی بود که راجع به دنیای دیجیتال و فرق من با نسل قدیمی کردم. بعد یه موضوعی هم که هست، مثلا من رفتم توی دانشگاهی که چی میگن graduate سکولی که بعد همخونه شدم با یه سری بچه‌هایی که مثلا تازه وارد دانشگاه اندرگراد شده بودن، لیسانس ها. من مثلا همخونه شده بودم با لیسانسایی که مثلا بگی 5-6 سال کوچیک‌تر منه. بعد حرف اینا همخونه‌ایام فقط این بود که من تو اسنپ چت دیده کی چی گذاشت، اینو بعد هی به هم نشون میدادن، یه چیز باحال بیا اینو ببین، اینو پیدا کردم، به من میومدن میگفتن اینو ببین، بعد مثلا بخندیم. مثلا تیک تاک مد شده، چی میگن، قبلا یه چیز دیگه بود بهش میگفتن یادم نیست، قبل تیک تاک یه چیز دیگه بود که شورت کلیپ میذاشتن و دیگه مد شده بود که هی شورت 10 ثانیه 5 ثانیه اینا همه ویدیو کلیپ ها بیاد و اینجوری هم باعث کم شدن شورت کردن فوکس اسپن میشه و فوکس نسلای کمتر و کمتر میشه و هی دوست دارن دوپامین رو زودتر و زودتر بگیرن و تندتر به اون ساتیسفکشن کلیپ برسن، دوست ندارن طولانی باشه و وقت بذارن دیگه. اینم یک نوع روانشناسی جدید این مشکله که به خاطر کلیپ های کوچولو به وجود اومده. و اینا مثلا 10 تا اپ داشتن این همخونه‌های من که مثلا اسماشون رو نشنیده بودم. این یه سری چیزا بود که اینو ببینیم اونو ببینیم، دیدی کی چی گذاشته، یکی به اون یکی میگفت چرا اینی که من گذاشتم تو این اپو مثلا گذاشتم تو اینستاگرام چرا لایک نکردی. اون مسخره میکردن، میگفتن دوستشون فلانی مثلا پشت سرش حرف میزدن که دیدین چه پستی مثلا با مثلا یه چیز گذاشت
بعد بهش میخندیدن و اینجوری بود چیزشون، مسخره کردنشون و همه چی اصلا نتورک کردن و کامیونیکیت کردن و باند کردن این دوتا همخونه ای که مثلا 5-6 سال از من کوچیک‌تر بودن اون موقع دیگه دیجیتال بود، موبایلشون بود و اپاشون و تنها بحثشون این بود و بعد تعجب میکردن که من فقط فیسبوک و اینستاگرام دارم. میگفتن مگه میشه، مثلا یه حالت اولد اسکوله، مثلا او چقدر تو پیری، مگه میشه 10 تا اپ سوشال میدیا نداشته باشی، چرا 2 تا داری، باید استفاده کنی این همه را، مثلا اموالی. مثلا خیلی براشون عجیب بود. خلاصه این گذشت تا من هی استفاده این چیزام بیشتر میشد. روزی یه پست مثلا اینستاگرام میذاشتم، روزی یه پست فیسبوک میذاشتم و به حدی رسید که توی چی میگن توی من مدیتیشن هم دیگه اون موقع شروع کرده بودم، روزانه میکردم، خیلی حس میکردم که بیشترین استرس و فکرایی که تو ذهنم میاد و دارم هی از خودم دور میکنم و میندازم بیرون، همین چیزایی که تو اینستاگرام و فیسبوک دیدم. هی هر پستی که میذاشتم تو فیسبوک هی با خودم فکر میکردم الان کی لایک کرد، کی دید، کی ندید، کی چی فکر کرد. بعد مثلا یه پست میذاشتم 200 بار بگیر 20 بار ادیت میکردم، هی عوضش میکردم کلمه‌اشو که این موقع معنی اینو نداده، معنی اونو نده. داداشم زنگ میزد میگفت چرا اینو گذاشتی، چرا این کارو کردی. بعضی موقع میذاشتم پاک میکردم و کانستنتلی این یه چیز مشکل بزرگی شده بود که همه فکر و ذکرم شده بود سوشیال میدیا. تو فیسبوک چیزی گذاشتم، تو اینستاگرام چی گذاشتم، چند تا لایک گرفت، چرا لایک نگرفت، چرا لایک گرفت. اگه لایک میگرفت نوتیفیکیشن میومد کلی ذوق میکردم. اگه مسیج تو مسنجر از دوستا میگرفتم با هم حرف میزدیم دوباره کلی ذوق میکردم، فکر میکردم خیلی سوشیالم و همه اینا دیگه شده بود یک دنیایی برای من ساخته بود که توش محو شده بودم، دیگه نمیدیدم دنیای واقعی ها. و یادمه که یه بار مثلا یه دوست داشتم که خیلی دیگه تو کامنت میذاشت، لایک میکرد، لاف میکرد، برام مسیج میذاشت و فکر میکردم خیلی دوستای خوبی شدیم. بعد یه بار یادمه قشنگ من توی جایی بودم و اینا جلوم یعنی بعد از مدت ها همو دیدیم دیگه، با هم در کلاس چیزی هم نداشتیم و اون تا منو دید چش تو چش شدیم، مسیرشو برگردون و از یه مسیر یعنی خیلی تابلو که یعنی منو نوتیس کرده و میخواد با هم فیس تو فیس اینتراکشن نداشته باشه تو دنیای واقعی و مسیرشو عوض کرد و رفت. خیلی بیادبانه و مثلا ادا در آورد که مثلا نیدمت، ولی خب خیلی تابلو بود و یه دفعه این خورد تو حسم که واو، همین دوستایی که تو دیجیتال هی میگن دوستیم خیلی باحالن، بعد فکر میکنی چقدر من سوشیالم، چقدر دوست دارم، بعد احترامت با عدد فالوورات میره بالا. اگه مثلا 20 تا فالوور داشته باشی خیلی زای است، به نظر میاد خیلی سوشیال نیستی. اگه 500 تا داشته باشی خیلی باحالی، همه بد نگاه میکنن میگن اوه چقدر این آدم سوشیال باحالیه و همه چی دیگه قضاوت ها و تجربه ها شده دنیای دیجیتال اینجوری. و یه دفعه این خورد تو ذوقم که و اینا دوست نیستن، اینا همینجوری الکی فیک دارن این لایک و لاوا میکنن. شاید هم این کارا میکنن که پس فردا من چیزایی که پست میذارن من برم لایک و لاوشون رو ببرم بالا که یعنی ما دوستیم، I am supporting you، دارم ساپورتت میکنم، هر چی میذاری منم دارم پی بک میکنم. الان این ذهنم اصلا رسید، شاید برای همین بوده که پی بک میکنم، جبران میکنم این مهربانی که کردی، لایک میکنی، هی چیزامو لاف میکنی، منم این کارو برات بکنم که مقدار لاو و لایکشون شاید بره بالا. شاید دلیلش این بوده. و چند تا دوستم اینجوری شد که همچین اتفاقی افتاد و فهمیدم اصلا این دوستا دوست نیستن تو دنیای واقعی. هیچ کی نمیخواد، یعنی بیشتر افرادی که خیلی باشون صمیمی نیستم دوست ندارن اصلا با من حرف بزنن فیس تو فیس، همش دیجیتال شده. و این دیگه اینم دوباره یه ویک اپ کال دومی شاید برای من بود که یه دفعه حسم گفت که واو اینا دوست نیستن. این همه فکر میکنم دوست دارم این عدد رو میبینم فرندزای توی فیسبوک ها،
از این مثلا 250 تا شاید 20 تاشون دوست صمیمی واقعی‌ان که باهاشون میگردم تو دنیای واقعی و اینتراکت میکنم و واقعا کیر میکنن برای من. و این عددی که میبینم اتفاقا سوشیالم کمتر شده، اینتراکشنم با دوستا کمتر شده، چون هی فکر میکنی فید میشه برات، یه غذایی میشه، مسنجر میاد مثلا با هم چت میکنین، اصلا بعد سالها ممکنه به هم زنگ نزنین احوال پرسی پشت تلفن دیگه بکنید، همش همینجور مسیج و تکست و ایناست و فکر میکنی که آره سوشیال موندی. در واقع یه نوع دروغه که داریم به خودمون میگیم و یه نوع تریک داریم میشیم. خب این چون ویدیو رو نمیخوام خیلی طولانی کنم، من خیلی بحث دارم راجع به دنیای دیجیتال و اتفاقایی که برای خودم افتاد، خودم رو فاصله دادم، این اعتیاد کم کردم و چه فوایدی دیدم، چی شد این برنامه شد. اینا رو میخوام توی قسمت دوم این پارت ویدیو بگم. البته الان ضبط میکنم و اینا رو 2 قسمته براتون توی یوتیوبم پخش میکنم و به نظرم خیلی این نکاتی که قسمت بعدی میخوام بگم مهمه. پس لطفا بقیه موضوع رو هم توی قسمت بعدی یوتیوب ویدیوم برید ببینید. اون مهمترین قسمت این حرفی که زدم فقط پیش زمینه بود برای رسیدن به حرفای اصلی. امیدوارم فعلا تا اینجا جالب بوده باشه این موضوع و این بحث ها و باهاتون توی ویدیوی بعدی حرف میزنم. فعلا بای.